نیکای خوب ما. به یادت زیر باران راه می روی، بدون چتر، با شادی و هیجان، بدون نگرانی از سرماخوردگی و یا خیس شدن لباسهایمان. به یادت با صدای بلند می خندی، با صدای بلند می گریی. به یادت با آغوش یکدیگر می دویم و همدیگر را غرق در بوسه می کنیم. به یادت زیباترین لباسهایمان را می پوشیم. به یادت دنیایمان را رنگارنگ می کنیم. سرخ و سبز، آبی و زرد، قرمز و نارنجی. به یاد نگاه‌های پر از شادی و امیدت زندگی می‌کنی، شادتر از همیشه، زیباتر از همیشه، مهربانتر از همیشه، بی‌پرواتر از همیشه. به یادت دوباره می‌رویی، دوباره سبز می‌شوی. به یادت عشق می‌ورزیم، ساده و بی غل و غش، بدون هیچ توقعی. به یادت به آواز طبیعت گوش می‌کنیم، با دقت. صدای باد را می‌شنویم، صدای پرندگان را، صدای برف را، صدای باران را. به یادت پرواز می‌کنیم به هر جایی که دلمان می‌خواهد، هر زمان که دوست داشته باشیم. دیگر دیر نمی‌شود، دیگر نگران نمی‌شویم. نیکا چیکار داری میکنی؟ دارم نقاشی میکنم. آره؟ با کی داری نقاشی میکنی؟ مهموناتو معرفی کن. کی مهمونات؟ مهمونات معرفی کن. عمو علی. خب سمبول دیگه مثلا عمو علی، آیدین، خاتشا. کوچولو شدن چه که مهمونای خوبی داری مامی. بعد ظرفای غذات هم بیار نشون بده.